به نظر شما عمرمان چطور از دست می رود؟ نه با یک اتفاق بزرگ، نه با یک لحظه تکان دهنده، بلکه آرام، بی صدا، در همان لحظه هایی که فکر می کنیم چیزی نیست اما دارند از ما کم می شوند. حالا تصور کنید زندگی یک ساعت شنی بزرگ باشد. دانه دانه شنها همان لحظه های ما هستند. نه با هیاهو می ریزند، نه با عجله، آرام، پیوسته، بدون اینکه از ما اجازه بخواهند. ما نمی توانیم شنها را متوقف کنیم، اما می توانیم انتخاب کنیم این دانه ها کجا و چگونه خرج شوند. گاهی لحظه ها را بیهوده از دست می دهیم، در مقایسه کردن، در تردید، در تعلل. مثل شنی که می افتد اما هیچ معنایی برای ما نمی سازد. اما وقتی یک تصمیم آگاهانه می گیریم، حتی کوچک، همان یک دانه شن تبدیل می شود به یک مهارت، یک تجربه، یک قدم جلو، یک تکه از آینده. ساعت شنی هیچ وقت متوقف نمی شود، اما این ما هستیم که معنا و جهت لحظه ها را تعیین می کنیم. پس درس مهم این است: زمان را نمی شود نگه داشت، اما می شود ارزشش را ساخت. هر لحظه یک دانه است، آن را خرج چیزی کن که آینده ات را می سازد.